پرشورایز شد و اس نود به خاطر چی است کاندکتیو سیستم است چی سیگنال انتقال میده و این هم میتونه که سیگنال سلو کاندکشن کنه یا فاست کاندکشن کنه بعداً با حزب بندل و پرکنجای فایبر این نورمالی چی شد یک سیستم برقی قرار وقتی که ما قسمت اس نود را بلاک کنیم بتوان ادرنرژیک ریسپتورها توسط بیتا بلاکرها بلاک کنیم در نتیجه چی هارت ریت چی میشود کم میشود و وقتی که اس نود بلاک شد اوی نود بلاک شد کاندکشن چی میشود کم میشود در نتیجه هارت ریت چی شد کم شد وقتی که مایوکاردیوم قلب بتوان بلاک کنیم قلب بسیار آهسته چی میکنه کانستریکت میشود وقتی آهسته کانستریکت شد دهانه قلبی چی میشود کم میشود وقتی هارت ریت هم کم شد دهانه قلبی هم کم شد فشار چی میشود کمتر میشود پس با کدام میکنیم یکی اینها reduce SA node firing وقتی که AC node firing کم شد نتیجه هارت ریت چی میشود هارت ریت پایین میشود یکی دوم AV node در AV node slow conduction وجود است slow conduction بسیار آهسته سیاله چی میشود میگذره در نتیجه هم هارت ریت چی میشود کم میشود و در قسمت مایوکاردیوم وقتی که چی شد کاردیاک کانترکتیلیتی چی شد کاردیاک کانترکتیلیتی قلب چی میشود کم میشد کاردیاک کانترکتیلیتی کم شد در نتیجه استروک والیم شد وقتی هارت ریت و استروک والیم کم شد در نتیجه بی پی چی شد بی پی داون شد یک مکانیزم خب بیتا ادرنرژیک ریسپتورها دیگر کجا قرار دارند بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور در کلیه قرار دارد کدام قسمت در کدنی بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتورها قرار دارد فکر در کدنی جیکستا گلومرو آپاراتوس که هویه افرین و افرین داخل می دو قسمت چی قرار دارد؟ این شبکه قرار دارد در این قسمت برای ما چی افراد میشد؟ رینین افراد میشد چی افراد میشد؟ رینین چی وقت افراد میشد؟ وقتی که سیستم سمپاتیک بتوان ادرنرژیک ریسپتورها چی کند؟ تنبیه کند جیکستا گلومرو آپاراتوس برای ما چی افراد میکند؟ رینین که افراد در نتیجه انجیوتنسینوژن انجیوتنسین 1 و انجیوتنسین 2 نهایت پرودکشن ها چی هست؟ انجیوتنسین 2 به وجود میاد وقتی که ما بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتورها را توسط بیتا بلاکرها در کلیه در کدام قسمت جیکستا گلومرولو آپاراتوس بلاک کنیم در نتیجه رینین پرودکشن چی میشد؟ کم میشد وقتی که رینین پرودکشنش کم شد در نتیجه انجیوتنسین 2 این تولید نمیشد وقتی انجیوتنسین 2 تولید نشود هم مریض هویش وازو کنسترکشن وجود ندارد وازو دایلیشن هم وینو دایلیشن و هم ارتریرو دایلیشن در نتیجه هم سیستولیک بلاد پرشر هم دیاستولیک بلاد پرشر خب انجیوتنسین 2 چی وظیفه دارد نه وظیفه اینها دو وظیفه‌اش هر کسی یاد داره دیگه وظیفه‌اش هر کسی که یاد داشته باشه برایشون $10 برش میتونه برایشون جایزه یکیش وینو کانسترکشن است دیگر اینها ارتریو کانسترکشن دیگه وظیفه اینها به غیر از این دنده مغز استخوان به خاطر پروسه خونسازی استاد چیره پتاسیم چی خارج میکنه و سدیم جذب میکنه نه یه خوب مکانیزم شد نی وظیفه یکی خود قوی وازو کنسترکتور هست یعنی هم وینو کنسترکتور است هم ارتریو کنسترکتور است دیگه وظیفه استاد این انجیوتنسین که است امی در پروسه خونسازی رول داره در قسمت هایپوتالاموس ترس سنتر چی میکنه؟ تنبیه میکنه تشنگی چی هست؟ دیگر قسمتی ادرینال میدولا الدوسترون چی میکنه؟ افراش
تنبیه میکنه. یعنی در سیاق فیزیولوژیش نخوندیم دیگه. در ادرینال میدولا الدوسترون تنبیه میشه. خب وقتی که اینها بلاک شد در نتیجه برای مریض وینو دایلیشن و ارتیرو دایلیشن در نتیجه هم برای مریض و در قسمت ادرینال میدولا در این قسمت الدوسترون وقتی که افرازش کم شد در نتیجه واتر و سودیم ریتنشنش کم میشه در نتیجه حجم خون هم چی میشه؟ از دوا بسیار خوب هست نه؟ چقدر خوب دوا هم سودیم این واتر ریتنشن جلوگیری میکند هم واز کنسترکشن از بین میبرد هم بالای قلب چی میکند؟ دیگه جای کجا قرار دارد؟ الفا بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور ها یک هارت دیگه کیدنی دیگه در کدام قسمت موقعیت دارد؟ از یادتان خصوص در قبلی خواندیم که فشار کنترل کنه نه خود چی است؟ without control do not fire without control چی؟ پانکراس خب براتون تشریح میشه خاطر فشار سل کنیم یکی در قلب در کیدنی دیگر اینها سلف نرو اندینگ در نرو اندینگ الفا 2 ادرنرژیک ریسپتور ها یک قرار داره وقتی که نورفینفرین افراز میشه یک تعداد نورفینفرین چی میکنه؟ الفا 2 ادرنرژیک تنبیه میکنه گفتیم که اتو انهیبیتور هست چه است؟ اتو انهیبیتور وقتی که تنبیه شود در نتیجه افراز نورفینفرین چی میشه؟ کم میشه یک تعداد نورفینفرین در قسمتی نرو اندینگ چی قرار دارد؟ بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور ها قرار دارد این بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور اتو استیمولیتور هست چی است؟ اتو استیمولیتور این اتو انهیبیتور هست و اتو استیمولیتور وقتی که تنبیه شود در نتیجه افراز نورفینفرین چی شد؟ زیاد شد الفا 2 ادرنرژیک ریسپتور تنبیه شد کم کرد اما بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور که تنبیه شد افراز چی میکند؟ زیاد میکند وقتی که ما بیتا بلاکر ها را بتیم این قسمت که بلاک شد در نتیجه افراز نورفینفرین چی میشه؟ کم میشه یک نورمال پروسس است مثل در نرو اندینگ بیولوژیکال بریک و بیولوژیکال اکسلریتر بیتا 1 نرو اندینگ بیولوژیکال اکسلریتر هست چرا؟ نورفینفرین افراز میکنند و الفا 2 ادرنرژیک بیولوژیکال چی است؟ بریک هست وقتی که زیاد شد بریک گرفته میشه وقتی کم شد چی؟ اکسلریتر میزنه پس این به طور نرمال وقتی که فشار بلند باشد از نرو اندینگ ما میتونیم چی؟ در قسمت سنتری سیستم در قسمت وازو موتور سنتر ما چی رو بتیم؟ بیتا بلاکر ها را که بتیم در نتیجه افراز نورفینفرین کم میشد و هم سیستولیک بلاد پرشر و هم دیاستولیک بلاد پرشر شد استاد قسمت چی نام داره این خب بلاکر که در بیتا 1 در قلب در کدنی بیتا 1 ادرنرژیک ریسپتور قسمت نرو اندینگ در وازو موتور سنتر وازو موتور سنتر برای چه کنترل میکنه مین فانکشن اینها چی است؟ بلاد پرشر و دیگه وظایفش مربوط شماست که در فیزیولوژی یادت آناتومی خوانده چه گفتم مقابل نکرد کدومش؟ پوتاشیم و خدا مکانیزمش گفت گرفته شد؟